اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. پروردگار عالم را شکرگزار هستم که پروردگار کرم کت با پیغام دین را، پیغام اسلام را، تعلیمات اسلامی را خدمت شما عزیزان و سروران عزیز بیان کنم. موضوع از مو در ازی هفتوار دروس که برای مؤمنین و مؤمنات ادلایت و جوانهای المنتظر اکیدمی والا که شروع کردم درباره فتنه های آخر الزمان است، یعنی درباره علائم که قیامت نزدیک میشه و او علامت ها و او نشانی ها چی است، او را ما میخواهیم در خدمت شما عزیزان بیان کنم. بسیار یک اهم موضوع است که ما باید طرفش توجه بدی که در آخر الزمان چی واقعات رونما میشه. سیاسی واقعات را بگیر که پیش ندفعم در خدمت شما اشاره گفتم، سیاسی واقعات است، اجتماعی واقعات است، خانوادگی که است چی کرایسیس منش ایجاد میشه، در من دنیا چی کرایسیس ها ایجاد میشه، از جهت گناه ها در من آخر زمان چی گناه ها که است در من دنیا وقوع پذیر میشه. ما باید آخر زمان را باید از نزدیک باید مسائل شرا دنبال کنی و تا خود از فتنه های آخر زمان، از بلاهای آخر زمان، از مشکلات آخر الزمان خود حفظ کنی. انشالله اگر موقع بود که بعد از علائمی که در خدمت شما سیمنه مجلس است که مگم راهکارهایی که در آخر الزمان واقعا ما چیکار کنی، کجا بری، کجا پناه ببری. این آخر الزمان مسئلهش بسیار مهم است. اذا امیدوارم که از متأخر شما مؤمنین خواهرای عزیز، برادرای عزیز، یک نیم گنته ما خدمت شما درباره بعضی نشانی ها مگم. اگر کم ذره تحمل کنین، نرین و تاخیر بشنین، گوش کنین، در نظر از ما مفید ثابت میشه. داستانم در خدمت شما مگم و این علائم که میخوایم بگم اونها بسیار مهم است که خدای نخواسته ما از این علائم گرفتار نباشی، از این فتنه ها گرفتار نباشی. دیگه ما میخوایم از یک داستان شروع کنم که داستان های بسیار عجیبی که آیت الله دستغیب رحمت الله علیه در من کتاب خو بیان کرده، داستان های شگفت انگریزی مگه، یعنی بسیار عجیب داستان ها. ما از منیز مطابق حالات و واقعات امروز که رونما میشه اون را میخوایم در خدمت شما بیان کنم عزیزان من، برادران من، که آخر الزمان بسیار خطرناک است. جنگ اوکراین میگرنی، جنگ روس میگرنی، یمن را میگرنی، آینده دجال که است مایا از مشرق که است آتش بلند میشنه. اینها تمام باید مترفش توجه کنی که در وقوع پذیر میشه. خب اینا فایدهش یکیه که مو آماده کنی خود خوره برای ظهور امام زمان علیه السلام. لذا ما امیدوارم که شما عزیزان تاخیر کد از مؤمنی و د مطالب را گوش منین، ویدیو را که شیر منین، خودی برادران المنتظر و علام ویدیو را حتما در مختلف گروپس شیر کنین. ما داستان میخوایم از علائم امام زمان را، آخر الزمان را میخوایم در داستان میخوایم بیان کنم، باز متوجه میشین که ما در کجا واقعا قرار گرفته، در کدام زمان قرار گرفته. یک بنده خدا بود ها شیخ محمد تقی لاری، یک بسیار با فضیلت انسان بود، یک بسیار مؤمن انسان بود. این که است نقل منمد نجف اشرف بودک و همیشه که فارغ بودک باز معرفت که پیش یک دکان دوست چی بود. بعض اوقات دیده انسان ها پیش دکان دوست کو میشنه. این بنده خدا پیش دکان دوست کو شیشته بود، میتر در او سوچ میکرد مردم ایلب مورفتک دمی دوران میگرنه که کم ذره فاصله شده روی زمین یک سکه طلا در معلوم مشنه. غور من واقعا سکه طلایه، وای سکه طلا استی استی امو نفس که است شرکت میدم برو سکه طلا بالکو دیگه. این مور طرف از سکه طلا که سکه طلا بال کنه تو منه که او بینی انسان اونجی منجمد شده، سخت شده منده. او وای بخی شرمنده میشم ما خلق داد می سکه طلایه اپس که است ما د جای خو میشنه. باز که است میتر تو منه که نه خدایا یه خو سکه طلا معلوم میشه. باز دنبال از مورم که بر سکه طلا بال کنه امی که نزدیک موره تو منه که باز سکه طلا نیه. خدایا این چی شد سکه طلا خو نیه. باز اپس ما شرمنده میشه. دو سه مرتبه میتر که مورا تو منه که جای خو میشنم سکه طلا نزدیک مورا او بینیه. آخری که است دمی دوران ما در ششته سوچ میکردم که خدایا این چی ماجرایه که ما از دور سکه طلا معلوم میشه، از نزدیک مور ما بینی انسان که منجمد شده، سخت شده ویه.
مقدمی دوران دیدم یک سیدی بسیار مؤمن معلوم شد، در منجی در اطراف سړک در رو که میگشت و پریشان بود. ما گفتم چرا پریشان هستی؟ باز دیدم که همونجی که ما موسیقر که میگریدم که طلا او بینی معلوم شد مرا او اون مورو بال کرد تو وقت که واقعا سکه طلا است و بال کرد چیرم ما معلوم کردم. باز رفتک ما شروع کردم گفتم چی مسئله تو اینجا ما دی سکه بال کردی دیگه ما که بال میکردم یا او بینی معلوم شد تو که بال کردی خود سکه طلا. او گفت ما امروز بچه یک نو بچه پیدا شد خانه ما دیگه ما سکه طلا گرفته بودم که بار بیر سودا کنم و یک قطره می برای اولاد خو و برای مادر اولاد خو یک سامانی و غیره که است ببرم. باز این متوجه شد امی حاج شیخ محمد تقی لاری که است متوجه شد که انسان در آخر الزمان عزیزانی من در مختلف امتحانات و در مختلف آزمایش ها که است مبتلا میشه، مختلف آزمایش ها مبتلا میشه. انسان ممکنه هوا و هوس کنه بوره گناه کنه. اگر انسان کم ذره در آخر الزمان طرف از خود توجه بیده انسان را خدا کسته بچاو مونه. این نفری که سید بود که او سکه را بال کرد و خانهش اولاد پیدا شده بود، این عزیزانی من بر خدا توکل کرده بود که خدایا ما سکه از ما گم شد، تو کسته مشکل از ما را حل کو، چی مشکلی خانوادگی باشه، چی مشکلی فتنه های آخر الزمان باشه، چی مشکلات گناه ها باشه. لذا خداوند متعال یک نظری خاص برای از سید داشتک و او رفت سکه خو بال کدک و از او بعد کسته باز در چیزی خو کسته ایدمزو هدف خو رسیدک رفت خانه. باز این شیخ محمد تقی لهری کسته ای هم یک توجه منم که خدایا تو مرا از این بچاو کدی که ما بور موسیقه را بال کنم و او بینی جور شد و نیشتی که ما او بال کنم که تاکي سید و او بنده خدای تو بنده تو او د منزو گیری اولادای خو شرمنده نشنه. لذا ازانی من برادران من باید توجه کنیم. اگر مو شما د منیزی دو حادثه منیزی واقعیت دو چیز که است نکته که است که باید طرف توجه بدی. یک ای که انسان در آخر زمان توکل کنه و یکی که انسان اگر کم خدایی باشه انسان را خدا نمیله دیگه گناه مبتلا باشه نه. چون که به هر حال پیسه که د منی روड پر توشنه او خو از من نیست که ما بال کنم. او پیسه کیست؟ او پیسه ایگو مؤمن است. اگر ما باید اعلان کنم ما باید یک سال اور اعلان کنم آدم شیره مالک شیره پیدا کنم تب جا که اگر پیدا شد اگر نشد ما اور باید رد مظالم بدم از طرف زوم نفر اورم مجتهد ماس پیش هم نمیتم. لذا انسان در آخر زمان که یکی از راهایی چی که تفصیلا ما میخوایم بگم گوید یکی انسان باید توکل کنه بر خدا پناه ببره به محضر پروردگار عالم. خدایا ما در دربار استوم دوم تو مرا بچاو کو. یک داستان بود که ابتدا مقدمتا تا شما باین عالمای طرف بعضی از علائم و نشانه های و فتنه های آخر زمان که پناه بزاد خدا که انسان را بچاو کنه و ما امیدوارم که شما تاخیر کد از من مؤمنین. داستانی معروف را که ما در خدمت شما گفتم سلمان فارسی از رسول خدا سوال منه و قبل از سوال سلمان فارسی رسول خدا غلاف کعبه را گرفته مگه ما شما رو میخواهیم از فتنه های آخر زمان آگاه کنم که فتنه های آخر زمان بسیار خطرناک است. ما رسیدید از این جایی که وقتی سلمان این فتنه ها را میشنوم میگه ای رسول خدا آیا چیزای واقعی موشه در آخر زمان این فتنه ها را که تو دارو میگی و این علامت ها را که تو دارو تو میگی؟ رسول خدا میگه آره به خدا قسم که جانم به قدرت یزو است آره واقعی موشه سلمان فارسی. باز که رسول خدا پیش موره ما میگه که در او زمان دیگه گناهکارا بخشیده نموشه، رای توبه بند موشه، انسان ها گناه کی مونه پشیمان نموشنه، انسان ها که فسق و فجور مونه بخشیده نموشنه. یعنی اصلا رای توبه بند موشه، توفیق توبه در آخر زمان بند موشنه. پناه بزاد خدا که انسان ها یا موها گناه کنی و منیزمو ذره برابر شرمندگی یا احساس ندامت نیا. و یکی از نشانی های آخر زمان میه شما میکنین از دانی من در اطراف خون چقدر مو در گناه ها مبتلا هستی، ای گناه په گناه کدره هستی، ظلم ها په ظلم ها کسته کدره هستی، تهمت ها په تهمت ها یک دیگه خور میزنی، غیبت ها یک دیگه خور کسته منی. اصلا ندامت که کجا برای گناه خو انسان فخر مونه، برای انسان برای گناه خو فخر مونه.
این آخرالزمان است که رسول خدا در او 1400 سال پیش این پیشینگویی را کسته کده. مگر رسول خدا مگر دویمنه نشانی ایه که بدنهای انسان امی جسمشی که توخکنی به ظاهر انسان است، لیکن قلبهای انسان ها شیطان است. شیطان پر از نفاق. خوب انسان ها که به ظاهر مومن پیشنیشی شاید مور جایشی باشه، لیکن قلبشی شیطان است. زنی من چرا؟ به خاطر بعضی از اعمال، به خاطر بعضی از اعمال بدی انسان ها. در آخر زمان میترسته. خدا نجات بده که گروز خدا پرده اگر چاک کنه، پرده اگر بال واز کنه، شاید انسان از انسان فرار کنه. برار از برار کسته فرار کنه که بابا تو خوب بسیار خوب آدم هستی، تو خود نماز رو شریک میشی، اصلی باطن تو ایتر بوده و امروز میترسته. زنی من در آخر زمان یکی است. دو سه موگه که نه ریزگگو احترامی کلانا را مونه، نه کلانها بر ریزگگو کسته رحم مونه. دمنی خانه ها منی فیملی متوق منی اولاد کد بابی خود چطور رویه داره، بابا کد اولاد خود چطور رویه داره، مادر کد اولاد خود چطور رویه داره. دمنی سوسایتی کی توخ کنی کلانا کد ریزگگو کسته چی رویه داره، ریزگگو کد کلانا چی کسته چی رویه داره. آدم واقعا میگرنه زنی من و امی دیگه نشانی ها را انسان بینگنه و آماده باشه. خو اینار که ما بیان منو معنیش همی است زنی من که ما شما آماده شونیم طرف اعمال خود توجه بدیم. باز سلمان فارسی میگه ای رسول خدا آیا واقعا چنین چیزهایی واقع میشه؟ باز رسول خدا میگه قسم به یزو ذاتی که جانم به قدرت یزو است، آری ای سلمان واقع میشه در روز زمان، آخر زمان واقع میشه. باز رسول خدا پیش میره بعضی از نشانی های دیگر مگه لوات زیاد میشنه، بچه کست لوا که کاری بد مونه ای زیاد میشنه، ازدواجی مردان کت مردا زیاد میشه. امی کی مسائل گی است دمنی یورپ حتی ال دمنی پاکستان هم دمنی دیگه ممالک هم کست هم ده که بچه آرسی مونه. باقاعده در بعضی ممالک قانون کست تصویب میشه، قانون جور شده، یعنی قانونی شده که بچه آرسی میتونه. و امیتر رسول خدا میگه زنان به زنان کست اکتفا مونه. مسائل جنسی و هوا و هوس خود زن کت زن کست پورا مونه، بچه کست پورا مونه. بچه بازی زیاد میشه، ازدواج زیاد میشه. ما خوی نار دیدیم تا 50 سال این چیزا نبود. امروز در منی سوسایتی ها منی دنیا قانونی میشه زنی من ایک است. مگه زنا کست به جوان بچه کست اکتفا مونه و زنها از خاطر جوان بچه های خوبصورت جنگ مونه ما بین خو. و زنایی که کم زر عمر رسیده هستن از 40 سال از 35 سال بالسته حتی شوی دارن بعضم کست دنبال بعضی از جوان ها کست موره. در مسائل جنسی در مسائل سکس کست مور کدی جوان ها را اغوا مونه و اگر گو دیگه زن دوباره زو بچه کست هم چیم اشتباشه اردیش ما بین خو کست جنگ مونن، خرچه ها مونن برای جوان ها، برای جوان کالا بیگر، برای جوان موتورسایکل بیگر، برای جوان کست خرچه جوان را مونه. فقط تو میگه هوا و هوس از مرا پورا کو. ما و داستان ها را از این چیز دمنی سوسایتی از خود تا یمنی استرالیا ما شنیدم، نه کست کافر های سایه منی سوسایتی از خود مو خودونی مردمی از مو میکاره درمونه. زنها هم بعضی زنها میکارن، البته تمام زنها نه، بعضی زنها میکارن مونه درو که دنبالی بچه ها هسته. و یک چیزی معروف که انسان آدم خبره و شما منی سوشال میدیا میگن یکی از نشانی ها رسول خدا میگه مردا کست شبیه زنها میشه و زنها شبیه مردا میشه. در منی سوسایتی از مو ادم ما در کویتا بودم، آدم واقعا حیران میشد. خوب سیده ساده بچه کم زره خوبصورت بود، خودخورهای نرمادی جور میکرد، اداهای نرمادی کس پیش میکردک، اما حرکاتی که نرمادی هسته خونسا مگشیره او را پیش میکردک. نمیدی سوسایتی از نمیدی کویتا کسته زنی من عالیم استه، فاس کلاس بچه خودخور کسته جور منه، دو جور منه، فلان جور منه دیگه. و زنها همیتر شبیه مردان جور میشن.
کالاها را لباسها را انسان توخ کنه واقعا انسان میگرنه منی سوسایتی خود اینا یک خطره کی گنتی ہے اینها موشمو را وادار مونه بیزی که موشمو طرف اعمال خود توجه بدی و طرف معاشی خود توجه بدی و نسبت به معاشی خود لاپروانه باشی که این علایمی که در رونما میشه یا خو برای امام زمان باید ظهور شي خود تیار بیلی دویم دیگه حرکت کنی مقابله کنی به از بیماری ها و د پریزی برایا مقابله کنیم. زنان که است رسول خدا مگه برزین سوار مشنه. برزین معنیش است که یعنی برای گوره سوار مشه. برای گوره سوار شدو زنها که است کدام عیب نیه. لیکن در حالتی که است سوار مشه که انسان ها رسول خدا مگه لعنت بر از زنها. ممکن است برزین در این زمان برای گاڑی بوره. برای گاڑی که است گاڑی ड्राइविंग که است کنه. لیکن در یک حالتی که است گاڑی بھی چلانے کے رسول خدا مگه لعنت بر از زنان. با سلمان فارسی مگه که ای رسول خدا تعجب من واقعا سلمان فارسی از سلمان من اهل البیت که پیش دفعه خدمت شما گفتم تصور شاید نه که بابا این کارها رو نما مشه در آخر زمان مگه ای رسول خدا تعجب من مگه آیا این واقعیت رو نما مشنه رسول خدا مگه اره ای سلمان به پروردگار عالم قسم که قدرت جان از مد قدرت یزوسته اره ای سلمان اره ای عزیزانی من اره درو حادثات درو رونما مشه علائم درو رونما مشه درو موشمو در کجا ایستاده هستیم. باز امام حضرت رسول خدا مگه که مساجد که است آرایش داده مشه مساجد تزیین داده مشه مساجد بسیار خوبصورت مشنه مساجد را که است دیوالایش رنگ مشه امی که دمنی مسجد مور انسان تو وای اینی بسیار چقدر خوبصورت مسجد که است جور شده امارت ها و مینارهای مسجد بسیار بلند بلند مینارها که است جور مشنه لیکن در منی مسجد انسان را که تزیین کنه قلب انسان را که تزیین کنه روح انسان را که تزیین کنه او در منی مساجد دیگه پیدا نمشنه. در آخر زمان در مساجد ها و در بعض جاهایی که دینی کار همشه افرادهای خبیث که است مایا جایی مونه نمیله که کارهای دینی بوره کارهای فرنگی پیش بوره انسان که است جور شده منی مساجد ها نمیله یک نمبر افرادهای خبیث و نفاق و موقع پرست دمنی مساجد ها که است جایی منه زنی من مو باید توخ کنیم در اطراف خون. قرآن که است آرایش داده مشنه قرآن بسیار خوبصورت جلده ها جور مشنه قرآن ممکنه کدی ابریشم که است لکایی کنن قرآن ممکنه کدی آوی طلا لکایی کنن لیکن باطن قرآن طرف شکست توجه نمیده. امین جی ما بگم که ما چندین بار خدمت عزیزان گفتم که تفسیر قرآن شروع کنی که بسیار ضروری است مو روزانه اگر یک آیه قرآن را با تفکر بخوانیم بسیار مسائل های انسان حل میشه قلب انسان نورانی میشه. آیت الله طباطبایی رحمت الله علیه میگه که یک آیه را در من سوره بقره یک لگو 20,000 معنا و باطن داره که مردم باید طرفش توجه کنه. قرآن تزیین میشه کس نمیخوانه قرآن را در فلان جای آمد که برای چاول که است دانه چاول قرآن لکایی شد برای دانه مثال طور پر بادام که است قرآن لکایی شد کلان قرآن را که است تزیین مونه منی قالین لکایی مونه کدیس خو لکایی مونه زنی من لیکن از قرآن چقدر انسانیت خو پیدا مونه ای در آخر زمان مفقود میشه معدوم میشه. صفوف بعضی از مساجد ها مگه طولانی میشه لیکن قلبه ها که است از دلکینه ها پر است. منی مساجد مردم مایا صفحات طولانی است ممکنه فوتوها گرفته شونه که فلان مسجد جامع است چقدر نفرات شرکت کرده. امروز که ما میگریم در ماه محرم و در بعض جایا که است در منی سوشال میڈیا فوتو زیاد است دیگه لیکن مو طرف از این چیز باید توجه کنی که در آخر زمان مگه که این مساجد که تو فوتوش میگیری این نمازیارا که تو فوتوش میگیری بعضی از اینا که است دلهایش از کینه پر است از غیبت پر است از دشمنی پر است از عداوت که است پر است. سلمان فارسی مگه که ای رسول خدا
آیا واقعا این چیزا واقع میشه؟ باز رسول خدا میگه بله ای سلمان بله این واقع میشه این چیزا. باز رسول خدا میگه زنا عام میشه. مردم زنا که مونه اصلا ایر خوب خیال نمونه در آخر زمان. مودیات مویا یک زمان که موریزه بودی دمنی کویچه یا ایلا پولب یگو کس که اگر محلهش یگو زنی بدکار مو بود تمام برای زو مورفتور مزمت مکد از محله ور بور مکد. امروز تیک توک توخ کنی، امروز سوسایتی ها را توخ کنی، امروز گلی ها را توخ کنی، امروز پیشی سیول سپیتال توخ کنی، پیشی سیرنوتل توخ کنی که دکترو مورن چی کارها کسته نمیده مسئله خیلجی پیش شماسته. زنا عام میشه در دنیا که زنا عام میشه. در منج در ایران هم که حتی قدر زنا عام شده که اینها بخی پریشان شده. معاملات با غیبت و رشوه که سر میگرینی انجام میشه. اونایی که دکاندار است او دکاندار دیگر غیبت چی مونه؟ بس کم ذره که کاروبار چی پیش بوره یا تجارت چی پیش بوره فلان بور جای اجازه تا که زوگو گورنمنت اجازت بگر رشوت بدی معاملات میشه بنیاد چی گناه. کار تجارت بنیاد چی است گناه. رسول خدا ایره میگه دین که است اصلا مسخره جور میشه. زنی من دنیا که است ترجیح داده میشه بر دین. طلاق که است زیاد میشنه. زنانی که زنهایی که گانه میخوانه جوانها طرف از نه رغبت مونه، جوانها طرف از نه موره. از یک طرف زنها پیدا میشه که آوازخوان هستن، از دیگه طرف ما جوانها طرف از رغبت مونه که تمنی سوسایتی از مو امی چیز رو من دمنی بروری درو مینگرنوم از زنی من دمنی استرالیا مینگرنوم که زنها آوازخوان هستن بچه جوان که استمورن جذب میشه طرف فلان فلان دمنی امزی مسائلی که تیک توک است آدم امو بعضی لینکایش که دمنی فیسبوک میده آدم واقعا چیکار شده تو من این چیکار ندارو و امی جوان هایی که استمونجی مورا فالوور از نجور میشه هزارها فالوور دمنی یوتیوب اگر بور توخ کنی بعضیا که زحمت میکشه از نار توخ نمونن بسیار از علما کس زحمت میکشن لیکن دمنی टिक टॉक मने यूट्यूब मने फेसबुक के एक आवाज खान एक बेहया दरो गाना में खाना जवान ها مورم اونجی امروز دمنی سوسایتی از فلان عالم پرسان کردم که نکاح پڑھاو منی تو گفت آن گفتم اگر نکاح پڑھاو منی چه قصه طلاق میشه گفت بسیار طلاق است چندین ماه بعد یک سال بعد دوباره رجوع منم که آقای شیخ که تو نکاح از مور خنده مو دیگه بیان ام طلاق از مورم بیخان این منی سوسایتی منی معاشره از موست زنی من دمنی استرالیا یک فیملی کرایسیس زیاد شده با سلمان فارسی میتر سوال کده مور و رسول خدا درو که است موگه امیر افراد که است توجه کن امیر افراد برای که است تفریح که است حج موره حج یک عبادت پروردگار عالم که جلوه عبادت پروردگار عالم است بندگی پروردگار عالم دمنی حج که است باید انسان منی پیدا کنه او برای امیرا اونایی که پیسه داره تفریح موره ام طواف خمونن هم که است مورن چکر خو میگه میزنه بوری سعودی رو چکر بزنی افراد متوسط که اونایی کم پیسه داره متوسط افراد هستن اونها برای تجارت موره بابا ٹھیک بور تجارت بوری حجم منی بور از سامان میری سودام که است کنی دمنی معاشره خو امی ته که بعد از ایران ماین انجی هم زیارت مونن هم سامانم که است مبره غیر از اونایی که تپالی هستن ظاهر هستن لیکن از اینجی اقدر سامان واپس مبره که اونون جراف سامان که واپس دوباره د منطقی میخوای سودا کنه ده برابر سودا منه او حج کی کدی او زیارت کی تو کدی از چی فایده که تو از اونجا رفته یک بلوک غریبای دیگر که است حق شیر درو مخریات دزنا گیران درو که سودا منی و غریبا هم که چیکار مونه مگه برای ریاکاری یک نفر غریب و مسکین او پیسه پیدا کده آل حج موره درو یا زیارت رفته آل او قدر خود خوشو منه که یعنی مم استم مم حج رفتم مم زیارت رفتم ای در آخر زمان رسول خدا درو که است مگن در آخر زمان رسول خدا پیش موره مگه افراد پیدا میشه که علم دین را برای غیر خدا که است یاد میگیره
حتی ممکنه در قم باید، حتی ممکنه در نجف بورم، برای غیر خدا کسته، برای اینکه تپه لگیده شونه که این قم خانده، این نجف خانده، ما دین خدا رو تربیت میکنم. یا بعضی ممکنه زیر منبر عالم شیشته، بابا ما در زیر پای اولین نفر هستم که زیر پای منبر ما شیشتم و فوتوی از ما در منی سوشال میدیا باید وایرال شونه. یعنی در دین خدا را از عالم در گوش مونه، لیکن برای غیر خدا، برای ریاکاری. هم علما را میگرنی، انسان در بعضی از علما میترسته، هم بعضی از مردم میترسته. در مجالس ها را انسان توق مونه، بعضی از انجمن ها را انسان توق مونه که نفرها زیاد شونه برای غیر خدا. اگر برای خدا اگر عزیزان من مو انجام بدی کارها را، اگر مو برای اهل بیت علیهم السلام کارها را انجام بدیم، منی کارها از مو برکت پیدا میشه. فلان نفر در کارهای دین که است بسیار پیش است. سلمان فارسی سوال کرده مورا آخر ما امام رسول خدا یک چند نگر خالی نامشی میگرم میتر نشانیاش فقر زیاد میشنه، گرسنگی که است زیاد میشنه، قحطی که است زیاد میشنه. مردم با پوشیدن لباس های بسیار مختلف فخر مونه، او ما بسیار خوب کالا پوشتم. بارش که است بسیار کم میشنه و بارش اگر کم شد از اون بارش بی موقع که است زیاد میشنه. این آخر الزمان است. قمار و آلات موسیقی مردم خوب خیال مونه، دنبورار مگای ثقافتی از موسته. کرم بورد بازی کدور و دیگه چیزاری نارد به عنوان یک تفریح است خیال مونه. امر بالمعروف و نهی عن المنکر که است زشت که است خیال مشه. فلان نفر تو امر بالمعروف منی وقت تو که است سر تو مار که است کنده، شوله خو بخور پرده خو کو عیسی بدین خود، موسی بدین خود که است. تو چیکار داری تو کاری مردم؟ چیکار داری که معاشرت برباد میشه؟ تو در قبر خو که است خواهم میشی. زشت خیال میشه امر بالمعروف و نهی عن المنکر. مؤمن که است مگه در او زمان خوار مشنه، ذلیل که است حساب مشنه. مؤمن که است شیر مردمان ذلیل مونم مؤمنین را که است. قاریای قرآن، عبادت کنندگان که است، اینها منیشی بدگویی بسیار زیاد است نسبت به یکدیگه خو، نسبت به بعضی از افرادهای دیگه. لذا عزیزان من، برادران من، شما باید توجه کنیم که در آخر الزمان این واقعاتی که رونما مشنه و این حادثاتی که رونما مشه، اینا خطره کی گنتی است برای از شما. اینا برای از شما یک هشدار است در زبان فارسی که باید متوجه کنیم کجا هستیم ما، چی کار منو ما دارم، اطراف ما دارم چی کار مشه دارم. باید متوجه کنیم عزیزان من. بس پروردگار عالم دعا کنی که خدایا تو مور توفیق بدی مانند از زن ولی که همیشه قرآن میخواند، همیشه اونسی با قرآن داشت. یک نفر بود، امی داستان بگم زحمت شما تمام کنم، میگفت که مادر از ما در شبانه روز 7 جز قرآن تلاوت میکرد و شبهای ماه مبارک اصلا نخواب نمیکرد، مشغول تلاوت بود. او زمان مگه ای بود که شمدان مو جور میکدی که او همزو شمدان لیتاق نبود، سمو شمدان که است تو میکد مادر ما میش قرآن میخواند. یک روز مو دیدی که شمدان تقریبا مو تیلچی بسیار کم منده، مادر ما که است قرآن میخوانه، مو بروم که است رفته نتنستیم. باور کن مگه تا صبح تا می سحری را که مو سحری هم کدی مادر با قرآن هم خواند، او شمدان کدمزو کم زر قطره تیل خو مند و مادر ما قرآنم خواند، مسحریم کردی از بعد است بعد از نماز صبح گل شد. این ممکنه برای بعضی داستان ها مسخره معلوم شونه، خنده آور معلوم شونه که بعضی ما میگرنم خنده منی سیکولر افراد ها، ملحدات، ایتیستا، لیکن واقعا نمیترسته. مصحی معنی اگر طرف خدا توجه کنی، یک شمدان که تیل چی درو ختم میشه خدا اور نمیله که ختم شنه. و زن قرآن خو باید تکمیل کنه بیخانه د مشکلات د منی مصائب ها د آخر الزمان مو باید طرف پروردگار علم توجه کنیم، زیر پناه پروردگار علم باید پای. خدای تو مور مجذوب کو،
تو مور بیگر در بار بیگر مور بچاو کو ازی آخر الزمان. ما بعض اوقات سوچ منو مزانی من که یک منیم زی سوشل میڈیا اگر یگو ویڈیوی بے حیار کستا بیندزا انسان یار باور کنده منی شاید 2 منیت 3 منیت 1 घंटा میلیون ها نفر توخ کنه. لیکن یک پیام دینی، یک پیام انسانی، یک پیام اخلاقی کی مشه باور کنه که شاید سالها سال بھی لگه از 2000 3000 بال نره. خب اینا آخر الزمان دیگه. کاری بد خوب خیال میشه، کاری خوب بد کسته خیال میشه. پروردگار عالم شما به پناه خو حفظ کنه و از خصوصا از فتنه های آخر زمان مور حفظ کنه. پروردگار عالم دعا منم که خدایا مشکلات جمیع مؤمنین و مؤمنات، جمله مؤمنین و مؤمنات مشکلات اونهایی که التماس دعا کده برادران از مو که در مجلس شرکت کردن و اونهایی که مور جوین کردن، پروردگار مشکلات از نارا حل بفرما، حاجاتشان را برآورده خیر بفرما. پروردگار عالم به حق محمد و آل محمد گناههای از مور ببخش و بیامرز، از فتنه های آخر زمان مور به پناه خو حفظ فرما. اونایی که اولاد ندارن اولاد نرینه صالحه عنایت بفرما، مریض دارن مریضای از نار شفا عنایت بفرما. شهدای عزیز از مو درجاتش عالی است، عالی تر بفرما. به شهدای کربلا محشور بفرما. مشکلات ازدواج جوانها خواهرها را حل بفرما خدایا. اونهایی که خواهرایی که در دم بخت هستن مهاجر و سفید میشن منتظر ازدواج است خدایا مشکلات از نار آسان بفرما، بخت از نار باز بفرما. جوانهایی که از خاطر بعضی اقتصادی مسائل عرصی نمیتونه خدایا از در غیب از خود خوب بیزنا کمک بفرما. پروردگار عالم تمام مریضای کرونایی را، اونایی که کرونا شدن، اساتید از مو کرونا شده در بیمارستان و شفاخانه ها و هاسپیتال خواستن بیچاره گو منتظر هستن که خوب شنه خدایا اونها را به حق امام سجاد شفا عنایت بفرما. پروردگار به حق ام رباب اونهایی که اولاد ندارن، بسیاری از افراد ها اولاد ندارن، التماس دعا کردن خدایا اونها را اولاد نرینه صالحه عنایت بفرما. پروردگار عالم به حق محمد و آل محمد مور توفیق بدی که مو امر بالمعروف و نهی عن المنکر کستکنی. پروردگار به حق محمد و آل محمد مشکلات جوانهایی که بریجینگ ویزا دارن خدایا اونها را مشکلاتشان را حل بفرما. از 10 سال 12 سال بیچاره گم منده میتر از خانه دور هستن خدایا تو را به حق عزت و قسم میدم مشکلات از نار حل بفرما. جوانهای از مور خدایا از براروی و از کارهای زشت کسته به پناه خو حفظ بفرما. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. انشالله 3 مجلس شده، یک مجلس دیگه هم تاکی واریز مور برادران اگر گفت مو فتنه های آخر زمان را که روایت رسول خدا که سلمان فارسی است و ابن عباس نقل کرده این را مو جاری و ساری میلی که انشالله اگر ختم شد باز گوالیم دیگه باز استفاده کنه. البته برای برادران هست که اینا چی تصمیم میگیره. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.